سلام و درود دوستان عزیزان و بینندگان گرامی، امیدوارم که همه کسا خوب و صحت و سربلند باشید. امروز یک موضوع داریم که خطاب به گنگ سیاسی و سگ بچه های رژیم پدرش داخل فیسبوک شوید با چهره های خود. و روزهای اخیر میبینیم که واکنش رژیم رحمانوف نسبت نوارهای من و مقاله های من با نام های مستعاری میبرارن چکا میکنن دفاع از این رژیم رحمانوف میکنن. و همه ما و شما خوب و شاید حال هستیم که فضای اینترنت یعنی فضای مجازی دنیا رو به یک خونچه تبدیل کرده است. یعنی که وقتی که ما داخل همین اینترنت میشویم صحبت میکنیم و این هم گویا که در یک خونچه هستیم که تمام مردم ما رو میبیند یا میشنود یا که میخوند، خلاص همیشه. و به این رژیم رحمانوف و این مستفیدایی که در این رژیم هستند و کار کرده ایستند با آنها کار نداریم، چون که آنها در همون عقیده و باقی مانده زمان شوروی هستند، چون که آنها به این عصر جدید کاری ندارن و حتی دسترسی شاید که به اینترنت هم نداشته باشه. و به نسل جدید میگویم که نفرایی که به اینترنت دسترسی دارید، پس امروز زمان رسیده است که شما با چهره‌های آشکار وارد میدان شوید و داخل شبکه‌های فیسبوک، اصلا شبکه فیسبوک شوید، چون که تمام سیاستمدارای جهان بسیارتر در شبکه‌های فیسبوک هستند و شبکه‌های توییتر. برای که مردم تاجیک ما اون که توییتر دسترس ندارن و نمیفهمن، اقلا داخل شبکه فیسبوک شوید. و خطاب من با اون نفرایی است که امروز شما دعوا میکنید که ما مردمی هستیم و ما با مردم هستیم، پس بیایید شما با مردم باشید. و امروز تمام مردم در شبکه اینترنتی فیسبوک فعال هستند. از قش کارگری که کوچکترین معاش میگیره، اون نفر در شبکه فیسبوک دسترسی شبکه فیسبوک دارند. و چه گفتنیم با اون سگ بچه هایی که می نویسند در تای نوارها و کامنت ها گویا که از رژیم رحمانوف دفاع میکنند، با آنها گفتنیم که شما از کی میترسید که دفاع از این رژیم با چهرهای آشکار خود بیایید بر مقابل ما چکار کنیم، مبارزه برید، یا اینکه شما با این رژیم خودکامه رحمانوف نمیدونم باوری ندارید. نفرهایی که میبروی میگه که شما از آلمان و اروپا و امریکا گپ میزنید، شما این خیل میکنید، پس شما از داخل تاجیکستان با چهره خود گپ زنید. و امروز پس فهمیده میشود که نفرهایی که چی در کمیته امنیت، چی در وزارت کارهای داخله و چی در تمام مقامات کشور کار میکنید و شما دسترسی به اینترنت و فیسبوک دارید. و این مطمئن گفتم میتوانم که پس من امروز که گپ زنم، فردا چیکار میکنید؟ شما رفته پدر مادر یا که نزدیکان مرا فشار میورید، چون که بگیش که بچه تو خواب کنه گپ نزنه. برای چی؟ برای اون که صحبت ما تاثیر میکنه شما در حال میروید با پدر مادر فشار میورید. و مادامی که مرد باشه دعوا از این رژیم خودکامه میکنید، پس بیایید آشکار چکار کنید، دفاع بکنید از این رژیم خودکامه رحمانوف. و خطاب باز هم با اون وزارت کارهای داخله یا که کمیته امنیت هم میکنم که شما اون دانشجویا یا که مایستلوی همون استودنتایی که در مکتبا میخونن و آنها رو مجبور نسازید بر مقابل ما دشمن نسازید، چون که اونها رو به سیاست نکشید و نفرای میگوید که به سیاست کارتون نباشه و او فرزندای مردم ملت و سیاست بر نکشید. آنها را مونه که دنبال همون علم خوندن خودشو شوند و آنها را مجبور نکنید که بیان در تای کامنت های من
مثلا دشنام حقارت و دیگر گپ‌های قبیح میگن و بسیار نفرات رو میبینیم که دشنام های قبیح چی در کامنت ها چی در مسنجر ها فقط دشنام میکنه، شما یکان کاری دیگه نداریم. پس مرد باشه، مردکچکی باشه، بیه با مقابل ما مبارزان چکا کنیم؟ آشکار مبارزه بریم. و ما تا امروز هرچی گفتیم کسی را دشنام نکردیم، تحقیرم نکردیم و هرچی که گفتیم هر گپی گفتیم یا که مقاله نوشتجات گفتیم همش با دلیل اسناد هستند و یگان کسا هرچی که این نفرهایی که میگویم که تو و رحمانوف چی کار داری و کار سیاست رحمانوف چی کار داری، پس من کار میگیرم چون که اون مرا چیکار کرد با این سیاستش کشون. چون که امروز میلیون ها فرزندی تاجیک را مهاجر کرد و میلیون ها بودجه دولت را با ایدهای پوچ بی‌معنی و کارهای کنسرت نمیدونم رقص بازی و دیگر کارها بودجه دولتی ما را میدزدد، بودجه مردم ما را میدزدد و با امثال اینترنت قیمت میکنه. و دین روز دیدیم که وزارت علاقه چیکار کرد، طول 4-5 سال شد که 80 درم یا که یک سامان چیکار میکرد، ماهانه از هر یک سیم کارت میستون و هرچی گفتیم ما تا امروز حقیقت گفتیم و دزدی های همین رژیم رحمانوف با مردم چیکار کردیم، آشکار کردیم. و من خدمت همچون یک شخصی آزاداندیش و مبارز در جامعه میگویم و من خدمت جنایتکار وطن فروش و چیزی که شما میگوید من او را قبول ندارم و تا امروزه من خیانت به وطنم و مردم و خلقم خیانت نکنم. و خطاب من همین بود که مرد هسته با چهره های خودتون داخل شبکه فیسبوک شوید، چون که امروز شبکه فیسبوک چی مقاله و چی نواری هست شما دسترس کردن بتونید و از تمام کارمندان حکومت جمهوری تاجیکستان گفتنیم که مرحمت داخل شبکه فیسبوک شوید و فقط با چهره های خود و اون مبارزین که هستند مثلا با نام های مستعار یعنی میبرویان، اونها خیلی مظلوم هستند، اونها یکان پشتیبان ندارن، اونها یک فکر نظرش و اگر آشکار گپ زنن شما در حال میروید با پیوندان نزدیکانی اونها چیکار میکنید، فشار میارید. از همین لحاظ آنها مجبور میشوند که یک اکانتی فیک یا که به اصطلاح مستعار بشکاین و مبارزه برن یا که فکر نظرش به مردم برسونن. و شما چی در دوره که امروز با چهره آشکار به اصطلاح خودتون با چهره همون آریایی خودتون چیکار نمیکنید، نمیبروید، پس میترسید. و اون وزارت کارهای داخله و امنیت میبینیم که در شبکه های فیسبوک بسیارتر همون با نام های زنانه میبروین، مبارزه میبرن و یک چند نوشتجات ها هم میمونن بر ضد مخالفین یا که یک مقاله دور و دراز می نویسن و بعد میخوانی میای تحلیلگر کیه، ای کریموف. ای کریموف کیه؟ هیچ کس نمیشناسش. ای کریموف بیا بشناس. و مادامی که یک نفر مقاله نویش بر ضد همین مخالفان یا مبارزان، پس رسمی او را نام و نسب اون نفرش ما چیکار کنی در همون تای مقاله نشر کنی. پس اون نفر دسترسی به اینترنت داره، مقاله دور و دراز می نویسه، پس خودش بیاد با چهره خودش با همون شبکه فیسبوک خودش چیکار کنه، همون مقاله را نشر کنه در همون ستینه یا که در همون دیوار شبکه فیسبوک خودش نشر کنه و شما مرحمت میتونید که پدیلیت سکنید، چیکار کنید و مردم نشان ده که فلانی تحلیلگر چیکار کرد، تحلیلگر نسبتی مخالفان یا مبارزان یا افراطی، خیلی هر چیزی که تو میگه او شما قبول داریم، فقط با نام و نسبای اصلی خطو و این دیگر مکرها و حیله شما دیگر برای ما نمیگذارن و او فشارهایی که بالای پدر مادر میارید که تو اینکه فرزندای شما بر بگردن ما آف میکنیم و چندین مکرهای میکنید
و اون دیگه مکرهای شما و ما تاثیر نمیرسونه، چون که اون مکرها و فشارها و فند فریبایی که کرده تا این روزه علاقه ما اون کوچه ها را عبور کردیم، ما دیگه شما را باور نمیکنیم. و پس نفرهایی که دعوت میکنه از رژیم رحمانوف و باوری دارید به این رژیم رحمانوف و پس بیاید به چهره های اشکار خود چکار کنید برای در شبکه های فیسبوک مردم دعوت کنید، چون که در ما مردم میگویند که میدان از دلیر است. مرحمت، میدان از دلیر است، میتوانید که داخل شبکه های اینترنتی شوید. باقی در امان خدا باشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.